درود و عشق به دوستان عزیزم. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. امروز با هم دیگه آموزش این کلاه زیبا رو داریم. من برای بافتش از آلیز میدی و قلاب شماره 4 استفاده کردم و کمتر از یک کلاف هم برده. ببین از یک کلاف این قدرش هم زیاد شده. میریم با هم دیگه آموزش این کلاه زیبا رو داشته باشیم. خب دوستان، این کلاه رو من با کاموای آلیز میدی میخوام ببافم. برای شروع میایم و اول یه گره میزنیم و 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 و 7 و به زنجیره اول با بست وصل میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 در حکم یک پایه هست، به عنوان پایه اولمون محسوب میشه. به جز این پایه 15 تا پایه بلند ما میبافیم که با این پایه بشه 16 تا پایه بلند. این دوتا، این 3، این نخ هم عین کار مخفی میکنیم. این 4. پس میریم 16 تا پایه بلندمون رو میبافیم و برمیگردیم. خب رج اول تموم شد. 16 تا پایه بلند بافتیم. الان میایم با بست به این 3 تا زنجیره به زنجیره بالایی وصل میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 به عنوان شروع رج. ببینید میایم روی این 3 زنجیره ای که از رج قبل زدیم یه پایه برجسته از رو میبافیم. کنارش اینجا یه پایه و روی بعدی این قسمت یه دونه پایه برجسته از رو. دوباره اینجا یه دونه پایه معمولی میبافیم و روی خود پایه اینجا ببینید یه دونه پایه برجسته از رو میبافیم. دوباره این قسمت یه دونه پایه معمولی و اینجا یه دونه پایه برجسته از رو بافته میشه. این قسمت پایه معمولی و اینجا پایه برجسته از رو بافته میشه. تا آخر رج میریم میبافیم و برمیگردیم. خب در پایان این رج تعداد دونه هامون شد 32 تا. 16 تا از این پایه برجسته ها داریم. 16 تا هم از این پایه معمولی ها. خب برای رج سوم میایم بست میزنیم روی این 3 تا زنجیره رج قبل و 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. توی این رج میایم و روی این پایه های برجسته یه دونه پایه برجسته میبافیم. روی پایه های معمولی هم یه دونه پایه معمولی. پس این رج اضافه کردنی نداریم. برجسته ها رو برجسته میبافیم. پایه های معمولی هم پایه های معمولی که در پایان رج همون 32 تا دونه ما داریم. میریم میبافیم تا پایان رو برمیگردیم. خب رج 3 رو تموم کردیم. الان میایم بست میزنیم و میریم برای شروع رج 4. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. همونجا میایم یه دونه پایه بلند میبافیم کنارش. این برجسته دوباره برجسته از رو بافته میشه و این پایه معمولی 2 تا پایه معمولی روش ما میبافیم. این 1، اینم 2. برجسته هم برجسته بافته میشه. به پایه معمولی رسیدیم. اینجا 2 تا پایه میبافیم. 1 2.
پس شد روی برجسته ها برجسته میبافیم و روی این پایه های معمولی 2 تا پایه میبافیم. میریم تا آخر رج میبافیم و برمیگردیم. خب در پایان این رج که رج 4 هست 48 تا دونه ما داریم. الان میایم بست میزنیم و میریم برای شروع رج 5. خب برای شروع رج 5 دوباره میایم 3 تا زنجیره میزنیم. خب به این پایه بلند دومی که رسیدیم میایم 2 تا میبافیم. 1 2 یعنی روی پایه بلند دوم ما 2 تا پایه بلند میبافیم. به برجسته که رسیدیم برجسته از رو میبافیم. الان 2 تا پایه بلند داریم. 1 2 اولی رو ساده میبافیم یعنی یه دونه پایه بلند میبافیم و روی دومی 2 تا پایه بلند میزنیم. 1 2 به این برجسته که رسیدیم دوباره برجسته از رو. پس روی این یکی تکی میبافیم و روی دومی جفت میبافیم یعنی 2 تا پایه بلند میبافیم. برجسته هم برجسته از رو بافته میشه. اینو میریم تا آخر رجمون ادامه میدیم و برمیگردیم. خب رج 5 تموم شد. الان میایم با بست وصل میکنیم و میریم برای شروع رج 6. 1 2 3 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه. روی این 2 تا پایه هم هر کدوم یه پایه میبافیم. به برجسته میرسیم. اینو هم برجسته از رو میبافیم. پس روی هر کدوم از این پایه ها 1 2 3 یه دونه پایه بلند معمولی میبافیم. 1 2 3 برجسته هم برجسته از رو بافته میشه. اینو میریم تا آخر رج میبافیم و برمیگردیم. خب این رج هم تموم شد. بست میزنیم. الان خودمون رو باید برسونیم با بست به این پایه وسط. روی این پایه وسط قرار بگیریم. الان 3 تا زنجیره میزنیم. دوباره همونجا یه دونه پایه بلند. یه زنجیره. دوباره 2 تا پایه بلند میبافیم. پس شد 2 تا پایه بلند یه زنجیره 2 تا پایه بلند. اینو رها میکنیم میریم این پایه برجسته هم پایه برجسته از رو بافته میشه. دوباره میریم رو این پایه وسط 2 تا پایه بلند 1 2 یه زنجیره و 2 تا پایه بلند همونجا میزنیم. ببینید این پایه برجسته هم پایه برجسته از رو بافته میشه. بافتمون به این شکل بیرون میاد. روی این پایه های وسط 2 تا پایه بلند یه زنجیره 2 تا پایه بلند میبافیم. برجسته هم برجسته از رو. خب این رج هم تموم شد. الان به اینجا بست میزنیم یعنی بالای 3 زنجیره بستمون رو میزنیم. با بست خودمون رو باید به این زنجیره وسط برسونیم. اینجا دوباره 1 2 3 3 تا زنجیره میزنیم. یه دونه پایه یه زنجیره و همونجا 2 تا پایه بلند 1 و 2. دوباره به این برجسته از روها که برسیم برجسته از رو میبافیم و دوباره میریم وسط این زنجیره ها 2 تا پایه بلند یه زنجیره و 2 تا پایه بلند میبافیم. به برجسته از رو که میرسیم برجسته از رو میبافیم.
اینو تا آخر رج ادامه میدیم. بریم میبافیم و برمیگردیم. خب این رج هم تموم شد. قطر کارمون تا اینجا حدوداً 18.5 سانتی متره. خب از رج 8 تا رج 14 همین مدل اجرا میشه، یعنی میایم بست میزنیم، دوباره با بست خودمون رو میرسونیم به این زنجیره وسط، 1 2 3 تا زنجیره، یه پایه کنارش، یه زنجیره و همونجا 2 تا پایه بلند. روی این برجسته ها هم برجسته از رو بافته میشه. دوباره اینجا 2 تا پایه بلند، یه زنجیره و 2 تا پایه بلند. این مدل رو، یعنی این پترن رو تا رج 14 میریم همینطور میبافیم و بعد برمیگردیم. خب دوستان، این بافت من تا اینجا. گفتیم که از رج 8 تا 14 همین بافت رو ادامه میدیم، ولی من 2 رج هم زیادتر بافتم، یعنی از 8 تا 16 این بافت رو تکرار کردم که اگه بخوام اندازه بگیرم، ببینید تا اینجا این قسمت میشه 16 سانتی متر. خب الان دیگه میخوایم 3 رج برای پایان کار انجام بدیم. دوباره با بست خودمون رو به وسط این زنجیره میرسونیم. 3 تا زنجیره زدم. الان میایم 2 تا پایه بلند کنارش میزنیم، 1 2، یه زنجیره، دوباره 3 تا پایه بلند، 1 2 3. به این برجسته رسیدیم. برجسته رو میبافیم. دوباره به این قسمت 3 تا پایه بلند، 1 2 3، یه زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند، 1 2 3. فرقش با رج قبل اینه که رج قبل 2 تا پایه بلند، یه زنجیره، 2 تا پایه بلند داشتیم، ولی اینجا 3 تا پایه بلند، یه زنجیره، 3 تا پایه بلند داریم. به برجسته هم که میرسیم، برجسته از رو میبافیم. این هم شکل کارمون. 3 رج هم این مدل رو تکرار میکنیم، یعنی 3 تا پایه بلند، یه زنجیره، 3 تا پایه بلند. به این برجسته هم که رسیدیم، برجسته از رو میبافیم. پس میریم 3 رج میبافیم و برمیگردیم. خب دوستان، من 3 رج رو بافتم. الان میایم بست میزنیم به این قسمت. نخ رو قیچی میکنیم. یه گره میزنیم و میبریم پشت کار مخفی میکنیم. توی این قسمت ها باید مخفی کنیم. خب اینو اینجا مخفی میکنیم و بعد قیچی میکنیم. الان اندازش رو اگه بخوایم بگیریم، حدوداً تا اینجا، تا این قسمت دالباری 20 سانتی متره که اینو میتونیم به دلخواه این 3 رج رو مثلا 4 رج ببافیم دیگه. این کاملا سلیقه‌ایه. خب ممنون که با من همراه بودید. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید.